در مسجد و در کعبه به دنبال خدایی، از حس خدا در دلمون دور و جدایی. هم مسجد و هم کعبه و هم قبله بهانه است، هم مسجد و هم کعبه و هم قبله بهانه است. دقت بکنی نور خدا داخل خانه است. در مسجد و در کعبه به دنبال چه هستی؟ در مسجد و در کعبه به دنبال چه هستی؟ اول تو ببین قلب کسی را نشکستی؟ این گونه چرا در پی اثبات خدایی؟ همسایه ما گشنه و ما سیر بخوابیم. در خلقت ما راز معمای خدا چیست؟ انسان خودش آینه کعبه مگر نیست؟ برخیز و کمی کعبه آمال خودت باش، برخیز و کمی کعبه آمال خودت باش. چنگی به نقابت بزن و مال خودت باش. شاید که بتی در وسط ذهن من و توست، باید بت خود با نم باران خدا شست. گویی که خدا در بدن و در تنمان است، نزدیکتر از خون و رگ گردنمان است. در پیله پروانه مگر دست خدا نیست؟ پیدایش پروانه بگو معجزه کیست؟ باید که در آینه کمی هم به خداییم، ما جلوه از خلقت زیبای خداییم. هر کس که دلش آینه شد فاقد لکه، در قلب خودش کرده بنا کعبه و مکه. در قلب خودش کرده بنا کعبه و مکه.